سلام بینندگان گرامی، برنامه اخبار آزادی با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان تقدیم شما می شود. عبدالله اشرف هستم همراهتان. حالا مرور میکنیم پس سرخط موضوعهای برنامه امروز سه شنبه 27 اکتبر. در اروپا سرایت کرونا ویروس وسعت میگیرد و کشورها چاره‌های امنیتی را سخت‌تر میکنند. ده‌ها مهاجری تاجیک را در روسیه برای ثبت اقامت غیرقانونی جریمه کردند. حامیان حقوق میگویند مهاجران را فریب دادند. صاحب خانه ها نمیخواهند این کارو کنند، برای همین مهاجران ما مجبور میشوند که با یگان میانروها مراجعت کنند. کارگردانی تاجیک برای طفلان در تاجیکستان پهلوانی کتابخانه آفرید. دادگاه ناحیه فردوسی شهر دوشنبه پروین جهانگیری طراح جوان را که از آزار و اذیتش در کارخانه بنفشه در دوشنبه نقل کرده بود به پست زدن شأن و اعتبار کارشریکش گناهکار دانسته و 2000 سامانی جریمه بسته است. پروین جهانگیری به نشریه ویچورکا گفته بود که یکی از همکارانش به او زور آوری کرده و مادرش را دشنام داده است. اما دادگاه ناحیه فردوسی گفته است که این اتهام ثابت نشد و برعکس پروین جهانگیری و ویچورکا شأن و اعتبار طاهر ابراهیموف کارشریک پروین جهانگیری را پست زدند. افرادی آگاه از قضیه به رادیوی آزادی گفتند که حکم امروز سه‌شنبه 27 اکتبر صادر شده است و آن را 5 روز پس به دست پروین جهانگیری می‌سپارند. رهبر سازمان جهانی تندرستی از افزایش نگران کننده سرایت و بستری شدن آدمان از بیماری کووید 19 در ممالک نیمکره شمالی خبر داد. تدروس ادهانم گبریسوس رئیس این سازمان گفت شعبه های احیا در بسیاری از بیمارخانه های کشورهای اروپا و آمریکای شمالی از بیماران پر می شود. او افزود با وجود این بشریت نمی تواند به کرونا ویروس تسلیم شود. پاندمیا این هفته به زندگی مردم در اروپا و آمریکا چه تاثیر گذاشت؟ طاهری سفر گزارش می‌دهد. با اوج گرفتن سرایت کرونا ویروس در سراسر کشورهای اروپا محدودیت‌ها در گشت و گذار و فعالیت‌های اقتصادی را سخت‌تر می‌کنند. در اسپانیا وضعیت فوق‌العاده اعلان شد. در فرانسه از مردم خواستند از خانه‌ها بیرون نیایند. در چخیا که شفاخانه‌ها از بیماران پر می‌شوند، یک بیمارستان بزرگ صحرایی آراستند. بر اساس گزارش رایترز در اروپا تلفات از بیماری کووید 19 به 250,000 نفر رسید. تلفاتی که از اروپا فقط پیشتر امریکای لاتینی داده است. سازمان جهانی بهداشت از رهبران کشورهای جهان خواست برای راه ندادن به سرایت بیشتر ویروس چاره‌های فوری بیاندیشند. در عهد پاندمی ما در یک مرحله فوق‌العاده قرار داریم، بخصوص در نیمکره شمالی. چند ماه آینده بخصوص سخت می شود و چندی از کشورها در راه خطرناکی هستند. در بسیاری از کشورها افزایش زیادی سرایت دیده می شود. بیمارستان‌ها و شعبه‌های احیاگری پر شدند و بیشتر از امکاناتشان قبول می کنند. هرچند حالا فقط ماه اکتبر است. ما به تمام رهبران مراجعت می کنیم که چاره‌های فوری بیاندیشند تا از مرگ و میر، سقوط خدمات تندرستی و بستن مکتب‌ها پیشگیری شود. Essential health services from collapsing and schools shutting again. یک ارزیابی در امریکا نشان داده است که در صورت استفاده وسیع نقاب طبی ممکن است تا ماه فوریه پیشروی مرگ 130,000 نفر را بگیرند. محققان در مجله نیچر مدیسین با ارزیابی و پیشبینی بر اساس آمار 8 ماه گذشته پاندمی به این نتیجه رسیدند. بنابر پیشبینی‌های پژوهشگران با وجود کرانتین و چاره‌های پیشگیری ممکن است تا ماه فوریه در امریکا تلفات از بیماری به 500,000 نفر برسد. ولی اگر 95% اهالی نقاب بپوشد و بعضی از چاره‌بینی‌ها محدود شود، این رقم فوق‌العاده کاهش می‌یابد. در اسلواکیا که می‌خواهد تمام مردم کشور را تشخیص کند، آزمایش‌های عمومی در منطقه‌های بیشتر آسیب دیده آغاز یافته است. در اینجا یک اصول ارزانی را استفاده می‌برند که زود نتیجه را نشان می‌دهد، اما برعکس آزمایش‌های لابراتواری دقیق نیست. حکومت اسلواکیا قصد دارد تا ماه نوامبر شرایط برای آزمایش اهالی 5.5 میلیون نفریش را فراهم آورد. ما 235 مرکز آزمایشی با 222 گروه آزمایشگر آماده کردیم که به تشخیص مشغول می شوند. ما برای قبول 180,000 نفر از اهالی این منطقه ها آماده شده ایم. هدف این نقشه معلوم کردن منابع بیماری های زیاد است و این زمان امکان حرکت آزادانه دادن به آنها است که از ویروس امین ماندند. مردمی که به تشخیص نمی آیند حتی حق ندارند به کار بروند.
در تاجیکستان در شبانه روز گذشته تشخیص‌ها با کرونا ویروس نو گرفتار شدن 43 نفر را آشکار کردند. با اطلاع وزارت تندرستی تا شام 26 اکتبر تعداد عمومی بیماران به 10,819 نفر رسید. بنابر آمار رسمی تا کنون 81 نفر بر اثر این بیماری در تاجیکستان فوت دیدند، ولی کارشناسان به درستی این آمار با چشم شبهه می‌نگرند. پلیس شهر سنت پترزبورگ روسیه روز 25 اکتبر یک گروه مهاجران کاری تاجیک را برای ثبت نادرست جای استقامت در این کشور جریمه کرد. مهاجران عهده دارند مکان زیست خود را در روسیه رسما ثبت نام کنند، اما ساکنان بومی از ثبت نام مهاجران کاری در منزل خیش حتی در صورت اجاره گرفتن هم خودداری می‌ورزند. در نتیجه مهاجران به دام قلابان می‌افتند. مومن احمدی گزارش می‌دهد. پلیس سنت پترزبورگ نزدیکی 20 مهاجری تاجیک را برای ثبت تقلبی جای زیست 5000 روبل جریمه کرده است. مهاجران 25 اکتبر بازداشت شدند. آنها گفتند که نمی‌دانستند که ثبت جای زیستشان قلبکی است. بر اساس مقررات دوره پاندمی در روسیه مهاجران تا 15 دکبر به ثبت جای استقامت اخراج نمی‌شوند، اما در صورت پیدا شدن ثبت قلبکی جای زیست جریمه می‌شوند. موافق قانون باید مهاجران در کجایی که زندگی میکنند در همونجا خود را به قید بگیرند و متاسفانه بسیار هم صاحب خانه ها نمیخواهند این کارا کنند. برای همین مهاجران ما مجبور میشوند که به یگان میانروها مراجعت کنند و در آخر همین بگیم به دوام همین خیل یعنی ماشینیک ها میافتند و وقتی که رجیستراسیون میکنند متاسفانه بعد رجیستراسیون هاشون در همون بازه نمیبرند. در سفارت تاجیکستان گفتند که در چنین حالت به مهاجران کمک کردن دشوار است چون قانون را نقض کردند. مهاجران تاجیک که اکثرا در ساختمان کار میکنند از شرایط خوبی معیشی در مکان زیستشان برخوردار نیستند. صحبت را درباره مهاجران کاری ادامه می‌دهیم. تعداد مهاجران کاری تاجیک که از روسیه به تاجیکستان بازگشتنی هستند کم شده است. در سفارت تاجیکستان در مسکو روز 27 اکتبر به رادیو آزادی گفتند شماره خواهشمندان بازگشت به تاجیکستان کاهش یافته است و ازدحام بزرگی که ماه‌های گذشته در نزد سفارت کشور در مسکو وجود داشت دیگر به نظر نمی رسد. مسئله بازگشت مهاجران کاری و قطع شدن پروازهای منتظم از ماه مارس این جانب داغ باقی میماند. همکارم میرزانبی خالقزاد این موضوع را پیگیری داشت و حالا با ما در استودیو قرار دارد. میرزانبی سلام و بگوید که شماره آنهایی که به تاجیکستان بازگشتن میخواهند تا چه حد کم شده است؟ ببینید صبح همین روز عین همین سال رو از سفارت تاجیکستان ما پرسیدیم. امام الدین ستاری سفیر تاجیکستان در روسیه گفت که تعداد خواهشمندان بازگشت به وطن به مراتب کم شده است. به قول سفیر اگر 2-3 هفته قبل خواهشمندان سفر برای ثبت نام در سفارت و خریدن بلیط به کمیش 2 هفته انتظار می‌شدند، حالا بعد ثبت نام در 3-4 روز می‌توانند بلیط رو دسترس کنند. با تاکید سفارت نوبت‌پایی طولانی و ازدحامی که ماه‌های گذشته در نزد سفارت به وجود می آمد دیگر نیست. در سفارت گفتند که در صورت باز هم کم کاهش یافتن خواهشمندان بازگشت ثبت نام پیشکی مسافران در سفارت از بین برده می شود و بلیط ها را آزاد در فروش می مانند. حالا طبق جدول وزارت کارهای خارجه هر روز از شهرهای روسیه 5 پرواز به دوشنبه انجام داده می شود، 3 پرواز از مسکو و سریعت بینندگان می پرسند که پروازهای منتظم میان روسیه و تاجیکستان کی برقرار می شود که زندگیشان را درست برنامه‌ریزی کنند. بعضی ها می گویند شاید سفارت و یا تاجیکستان منفعت دار نیست که پروازهای معمولی برقرار شود چون حالا قیمت بلیط گرانتر است. آیا در این باره سفارت اظهار نظر کرد؟ بله درست است عبدالله. در سفارت تاجیکستان گفتند که این ادعای درست نیست. سفیر کشور در مسکو امام الدین ستاری از جمله گفت که سفارت برعکس هر چه زودتر خواهان برقرار شدن پروازهای معمولی است و در این رابطه مذاکرات را ادامه داده شده است. ما از ایول آماده بودیم حریم هوایی را باز کردن، پروازهای مستقیم برقرار کردن. ما اون گپایی که گویا که ما میخوایم که چارتری باشد و چارتری فایده میآورده باشد، این تماما این یک ابسورد است. این خیلی خیلی وقتی که پروازها برقرار میشن دو جانبه پروازها میشد، این برای ما خوب است، برای همه خوب است.
طور دیدیم به گفته سفیر از سر گرفتن پروازهای منتظم به میل روسیه و وضع اپیدمیولوژی در این کشور وابسته است و هر گاهی که این کشور رضایت بدهد تاجیکستان هم آماده است پروازها را از سر بگیرد. پروازهای منتظم میان تاجیکستان و روسیه بنابر خروج کرونا ویروس از 20 مارس قطع کرده شد. بنابر معلومات مقامات توسط پروازهای چارتری از روسیه به تاجیکستان در این مدت 70,000 نفر بازگشتند. تشکر از همکارم میرزا نبی خالقزاد که درباره بازگشت مهاجران تاجیک به وطن و هم مسئله از سر گرفتن پروازهای منتظم بین تاجیکستان و روسیه صحبت میکرد. صاحبکار خیرخواه از حساب سرمایه‌های خود چاه کنده و حدود 500 خانواده را در یکی از محله‌های شهر کولاب با آب تامین کرده است. صاحبکار ثوابجو نخواسته است نامش افشا شود، اما ساکنان دهی بهارستان که زیاد از بی‌آبی تنقیصی می‌کشیدند از او سپاسگزارند. همکارمان محمود جان رحمتزاده در مراسم افتتاح این نقطه آب شرکت داشت و این گزارش را تهیه کرده است که حالا آن را با هم می‌بینیم. ساکنان دهه بهارستان شهر کولاب تا چندی پیش آب آشامیدنی را با هر راه و واسطه به خانه می آوردند. حالا صاحبکار برای آنها آب برآورده است. ما با آب نوشابه تنقیصی میکشیدیم از آب تازه و امروز سخاوتمندان خیرخواهان یافت شدند که دست کمک را دراز کردند. ما صاحب آب تازه شدیم. دهه نو بنیاد بهارستان در جماعت زیرکی در کنار شهر جایگیر است. در این دهه 500 خانواده زندگی میکنند. آب را از عمق 90 متر برآوردند. در اینجا در مدت یک ماه یک چاه عمودی در مسافه 90 متر کنده شده، یک نساس آبکشی در حجم 25 کوب جایگیر کرده شد. در اینجا با زیاده از 500 مردم اهالی این دهه خدمت می‌رساند. حالا به هر حولی لوله کشیدند. برای کندن چاه تکنیکا و تجهیزات کارخانه واحد دولتی منزلی و کمونالی استفاده شده است. حکومت تاجیکستان گفته است که در طول 10 سال گذشته برای اجرای طرح و برنامه‌های وابسته به تامین آب و آبیاری بیشتر از 1 میلیارد و 600 میلیون دلار آمریکایی خرج کرده است. با قول مقامات در این دوره بیشتر از 1 میلیون و 500 هزار نفر شرایط بهتری دسترسی به آب نوشابه را پیدا کردند. اما هنوز هم صدها هزار نفر آب را از منابع باز و آلوده می‌گیرند که سرچشمه بیماری‌های گوناگونی سرایتی هستند. رستم عارفی کارگردان تاجیک برای طفلان در تاجیکستان کامیکسی نو آفریده است. قهرمان آفریده عارفی بسیار کتاب می‌خواند و صاحب قوه غیر عادی می‌شود. آفرندگان میگویند هدفشان جلب توجه طفلان به کتابخوانی است. مولا رجب یوسفی موضوع را ادامه می‌دهد. بوکمن قهرمان نوی کامیکس تاجیکی است. مؤلف آن رستم عارفی کارگردان و مؤلف سناریو کار سر داستان را 1.5 سال پیش آغاز کرد. هدف او و همکارانش جلب کودکان به کتابخانه بوده است. مقصد اساسی این است که چخیل این پرسوناژی که ما این زمان ایجاد کرده برآورده ایم و پرسوناژ ما کودکان را به طرف کتابخانه جلب میکند. یعنی چند قدری که پرسوناژ زیاد کتاب میخواند همون قدر قوای غیر عادیش زیاد می شود. وقتی که کودک او را می‌بیند تقلید به همون پرسوناژ می‌کند، کتاب خواندن مشغول کتابخوانی می‌شود. بعد ختم سناریو نقاشان کار را آغاز کردند. تصویر قهرمان‌ها را با دست می‌کشیدند و سپس در کامپیوتر آنها را زنده می‌کردند. امکانیتی همین کامیکس‌ها برآورده نداشتیم. مثلا جهت تکنیکی تنقیصی می‌کشیدیم و جای انیق نداشتیم. در رستوران یک رستوران این زمان ما کار میکردم، شبا میرفتیم اونجا کار میکردیم. امکانیت نبود و همین خاطر 1.5 سال دوام کرد. برای یافتن سرپرست رستم وقت زیاد صرف کرد. در نهایت او را رستورانی که رستم آنجا کار میکند و هم یک شرکت تکثیرانی دستگیری کردند. بیننده ارجمند 15 دقیقه که در اختیار داشتیم اینجا با پایان میرسد. اخباری از این بیشتر را در سامانه رادیو آزادی www.azadi.org بخوانید. نوارهای روز در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب گذاشته می شود. یادتان نرود فردا صبح بر وقت در نوید بامدادی با خبرهای نو و تازه منتظریم. تا آن دم خدا نگهدارتان.